अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. از طرف مامان که مهمون زیاد نیست. از فامیلای مامانم فقط خالمه که اونم سالهاست تو آمریکا زندگی میکنه و فقط یه تک دختر داره. از طرف بابام هم که فقط عموم هست که بعضی وقت رفته آمد داری. اونم بعد از فوت زنموم خارج از کشور زندگی میکنه. دیگه زیاد نمیبینیمش. پسر خاله پسرمو نداری؟ هست ولی زیاد نه. اونم گرفتار کارشونه. خب دوستای دانشگاه تو دعوت کن. تو الان داری دانشگاه درس میخونی، با پسرام دوستی حتما دیگه. درس خوندن دلیل نمیشه که با پسر دوست باشم. زیاد باهاشون در ارتباط نیستم چون خوشم نمیاد با پسر دوست باشم. از این حرفت خیلی خوشم اومد الینا. واقعا؟ خیلی ممنون. راستی یه چیزی، تصمیم گرفتم که برای ماه عسل بریم ترکیه. شنیدم جای خیلی زیباییه. آره هست ولی نه به زیبایی تو. این حرفا دیگه بسته، بعدن حرف میزنی. چی بگم ناهید جان؟ مشغول آماده کردن وسایل عروسی الینا هستم. اصلا فرصت نکردم بیام خونه شما. میخواستم خودم برات کارت بیارم ولی خب خوب شد که اومدی. میتونی کارتو با خودت ببری. راستش نمیتونم قول بدم ولی سعی میکنم که بیام. باید برم خونه یه هیرم، بچهش داره دنیا میاد. اوه خب دیگه چه خبر؟ پسر چی کار میکنه؟ ماشاءالله تو کمپانی بین المللی ملتی شغل خیلی خوبی داره. واقعا؟ بذار عکسشو بهت نشون آره بدم. حتما. اینو ببین، اینو ببین. این همون پسره، اونم مامانشه. میبینی چقدر جذابه مگه نه؟ فکر کنم این زنه رو جایی دیدم. این خانم طیبه نیست؟ تو میشناسیش؟ نه خیلی خوب نمیشناسم ولی شوهرش همسایه‌مون بود. همین 2 ماه پیش از اونجا رفت. چی داری میگی؟ حتما برای سوء تفاهم پیش اومده. ولی اینکه شوهرش مرده؟ اینا همون موقع که وجدان و طیبه طلاق نگرفته بودن همسایه‌مون بودن. همون روزا واسه طلاقش توی دادگاه میچرخیدن. ولی آخه اونا به ما گفته بودن که بابای علی از دنیا رفته. والا نمیدونم چرا این حرفو زدن ولی حقیقت همینه که بهت گفتم عزیزم. خب اینا چرا طلاق گرفتن؟ تو اینو میدونی؟ نه من که چیزی نمیدونم ولی امجد یه جورایی وجدانو میشناسه، باهاش سلام علیک داره. امجد میگفت که داداش وجدان خیلی اخلاق تندی داره. طیبه هم که مثل من آتیشی بود. اگه شروع میکردن به دعوا هیچ کدوم کوتاه نمی اومدن. به هر حال تو باید از اونا بپرسی که چرا این موضوع پنهون کردن. اشکالی نداره، حتما میپرسم. تو بفرما یه چیزی بخور. هیچی نخوردی. اینو بگیر. بفرما. الو؟ کارای عروسی تموم شد؟ هنوز که نه. آماده شدن تا خونه عروس خیلی وقت میبره. کارمون بیشتر از خونه داماده. عروس خانم لباس عروس خریدی؟
چرا؟ واسه چی میپرسی؟ تصمیم تو تغییر ندادی که. من تصمیماتم خیلی محکمه. الینا یه کاری کن، یه عکس از خودت برام بفرست ببینمت. عکس میخوای؟ همین الان بفرستم؟ نه الان نمیشه، بهتره همون روز منو ببینی وگرنه تکراری میشم. خب با لباس عروس نفرست، دلتنگتم، خیلی وقت ندیدمت. خب اگه اصرار داری باشه، از همین الانم عکس میفرستم که منو ببینی. خب بفرست دیگه، دارم از دلتنگی میمیرم. یه لحظه صبر کن، الان میفرستم. واتساپ تو ببین، فرستادم. تو خیلی زیبایی. خیلی ممنون. ولی ای کاش قبول نمی کردی و عکستو نمی فرستادی. من بعداً تماس میگیرم. مامان چی شده؟ کجا میری که اینقدر به خودت رسیدی؟ خب معلومه که دارم میرم سر کار، نمیرم عروسی که. این پرسیدن داره؟ من میدونم داری کجا میری مامان. بهت گفته بودم برو خونه شهرزاد و بهشون بگو که بجز من نمیتونن کسی رو به عنوان عروس بیارن خونشون. و اگه غیر از این شد جسد منو پیدا میکنید. این چه حرفی میزنی؟ خدا نکنه. پس یه کاری برام انجام بده. آخه من چی کار کنم؟ اونا واسه این عروسی خیلی عجله دارن. چطور جلوشونو بگیرم؟ خب یه کاری کن، بهشون بگو خانواده الینا برای تعطیلات رفتن خارج از کشور. اینجوری چند روز کاری عقب میفته. باشه بهشون میگم. مامان یه لحظه صبر کن. چرا از اول به فکرم نرسید؟ شماره‌شو داری؟ شماره کی؟ شهرزادو میگم. شماره شهرزاد؟ برای چی میخوای؟ بعداً بهت میگم، اول شماره‌شو بده. من شماره‌شو ندارم. آخه واسه چی باید داشته باشم؟ واسه چی میخوای؟ خب شما که میری اونجا شماره‌شو پیدا کن. باشه پیدا میکنم. واقعا؟ آی خدا، چقدر خوشگل شدی، شیک و زیبا. شما برو، منم برم توی فیسبوک بچرخم ببینم اگه دوست مشترک داریم میتونم شماره‌شو از اونجا پیدا کنم یا نه. چرا باید شماره‌شو بهت بدم دخترم؟ وقتی اون نمیخواد ازدواج کنه دوستی به چه درد میخوره؟ از اون که چیزی کم نمیشه. اون پسر پول داره، اگه با 1000 تا دخترم باشه بازم براش اشکالی نداره. اما واسه ما فقیر بیچاره ها عیب داره. تازه ما خانواده دختریم، ماییم که سر زبونا میافتیم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان.
سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. مامان این موضوع کوچیکی نیست که ازمون پنهون کرده. ما داریم با اونا وصلت میکنیم. چرا باید مسئله به این مهمی رو از ما مخفی کنن؟ حرف درسته پسرم، ولی مگه ما چی کار میتونیم بکنیم؟ همه یه کارا تموم شده، فقط یه هفته مونده تا عروسی پسرم. کارت دعوت رو هم پخش کردیم. بعدش به مردم چی بگیم؟ بگیم عروسی در کار نیست؟ نمیپرسن چرا این ازدواج به هم خورده؟ حتما همشون فکر میکنن که مشکل از دختر ماست. این اصلا برامون خوب نیست عزیزم. شما هم دارید درست میگید. ولی آخه یه بار با خاله طیبه صحبت کنید ببینید چرا حقیقتو. به نظرت کار درستیه؟ به نظر من که کاری که اونا با ما کردنم کار درست و مناسبی نبوده. حالا شما حداقل یه صحبتی باهاش بکنید. باشه پسرم، من باهاش حرف میزنم. لطفاً عجله نکنید. خداحافظ. خداحافظ. ولی شهناز خانم، خب اونا کی برمیگردن؟ نکنه چند ماه طول بکشه. آخه من یه مدت دیگه برمیگردم آمریکا. همین الانم به اندازه کافی دیر شده. نه ایشالا که اینطور نمیشه. الان که مسافرتن، ایشالا وقتی برگشتن با شما آشنا میشن. نگران نباشین. من میگم شما یه بار دیگه باشون تماس بگیرین و بپرسین که برنامه‌شون چیه و کی برمیگردن. باشه، حتما تماس میگیرم. ایشون برادرم شهزاده، همون که قراره ازدواج کنه. عجب، ایشونن. سلام. علیک سلام. خوش اومدی. خوبی؟ ممنون، خوبم. اگه اون پولی که آبجی بهتون گفته کمه، بگید که بیشتر بهتون بدیم. شما که میدونید ما هیچ شرطی واسه ازدواج نداریم. جهیزیه هم لازم نیست بیارید. وضع اقتصادیشون هم مهم نیست. فقط میخوام که این وصلت هر چه سریعتر انجام شه. آره، به امید خدا. اگه من به شما نگم باید به کی بگم؟ اگه لازم داشتم حتما میگم. هر چی لازم داشتید حتما بهمون بگین. حتما. آبجی بهشون غذا بدین ببرن. آخه این مگه گفتن داره؟ حتما براشون میذارم. خوبه، پس من میرم تو اتاقم برام چای بفرست. ای خدا، برای تو کاری نداره سرنوشت دختر منو با این پسر رقم بزن. تو بزرگ و مهربونی، هر کاری که بخوای بکنی میشه. خدایا یه کاری کن دختر من با این پسر ازدواج بکنه. ای خدا. شهناز چایتون سرد نشه. بله ممنونم. ماشاءالله پسر خیلی خوبیه، خدا عمرش بده. بزرگترین نگرانی من اینه که زودتر برادرم ازدواج کنه. به امید خدا درست میشه. الینا تو این خونه یه کاسه زیر نیم کاسه است. یعنی چی؟ مامان داشت به داداش میگفت که خاله طیبه یه چیزی رو از ما پنهون کرده. تازه همون حرفو مامان داره از ما هم پنهون میکنه. چه حرفی میتونه باشه که مامان از ما پنهون کنه؟ اینو دیگه من نمیدونم. هر چیزی که باشه قبل از اینکه مامان از خاله طیبه بپرسه ما باید از مامان بپرسیم. باشه. فردا که بیدار شدیم میپرسیم. اولین کارمون باید همین باشه. ای خدا، این چه مصیبتیه. چجوری بپرسم ازشون؟ نمیدونم چی کار کنم. یا خدا، چی شده؟ شما دوتا چتون شده؟ چطور؟ روز تعطیل سحرخیز شدین؟ اونم دخترای من. معلومه موضوع مهمیه. والا شما باید بگین موضوع چیه.
من از کجا بدونم؟ آخه مگه من علم غیب دارم که بگم چی شده؟ چی رو باید بگم؟ چیزی که تو سرتون میچرخه همونو بگی. تو سرم چیه؟ چی بگم بهتون؟ واقعیت رو بگو الینا. ما چرا باید چیزی رو قایم کنیم؟ مامان دیشب راجع به یه موضوعی با داداش صحبت میکردین، همونو میخوایم بدونیم. خب پس موضوع اینه من بگم؟ یعنی شما نمیدونی؟ مگه دیشب شما از BBC خبر رو نشنیدین؟ ها؟ خب شما یواشکی با داداش صحبت میکنید، منم که کر نیستم، میشنوم مگه نه؟ تو ساکت شو. چی شده ماما؟ چرا نگرانی؟ بگم چیزی تغییر میکنه؟ خب بگو شاید راه حلی پیدا کنیم. شما اونقدر بزرگ نشدین که بخواین برای مشکلات راه حل پیدا کنین. ولی خب به هر حال بهتون میگم. ناهید به من گفت بابای علی زنده است. یعنی چی؟ اون از کجا زنده شد؟ زنده نشده جونم، اون زنده هست. حالا هم باید ازشون بپرسم که چرا این موضوع پنهون کردن. اینم کار سختیه. خب آسونش کنید، بهشون زنگ بزنید و راست و دروغش رو معلوم کنید. خب حرف منم همینه. نمیدونم چجوری ازشون بپرسم، به این آسونیا نیست. اصلا نمیدونم چجوری بگم. ولی اونقدر هم سخت نیست که شما فکر میکنید. تو چرا ساکتی دخترم؟ این داره فکر میکنه که دیگه رابطه‌اش تموم شد. بیا اینجا کنارم بشی. ببین دخترم، نگران نباش، همه چی درست میشه. امروز به مامان علی زنگ میزنم، بهش میگم بیاد و مشکل رو خودش حل کنه. بهش میگم توضیح بده. اگه مشکل بزرگی باشه چی؟ اگه مشکل بزرگی باشه بعدم فکر میکنیم که چی کار کنیم. درست میشه، تو ناراحت نباش عزیزم. ای بابا لبخند بزن دیگه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همه اونا رو تمیز کن، فهمیدی؟ بله این خانم. میزم خوب پاک کن. چشم. وسایلش هم بچین. حتما. الو؟ سلام. سلام علیکم. چطوری قدسیه؟ خدا رو شکر خوبم من. چی شد امروز یاد من افتادی؟ من میخواستم بگم که امکانش هست شما امشب تشریف بیارید خونه ما. خیره انشالله. خیره یا نه رو همونو میخوام بدونم. منظورم اینه که میخوام حرف مهمی رو بهتون بگم. راستی علی رو با خودتون نیاری. نمیخوام جلوی بچه ها هیچ حرفی بزنی. باشه. باشه پس. خداحافظ. خیلی عجیب حرف میزن. مگه چی شده که منو با این عجله خواسته؟ چطور امکان داره که مامان شمارش رو نداشته باشه؟ من که بالاخره پیداش میکنم. نمیدونم این مامان چه مشکلی با هم داره که همیشه همه چیو از من قایم میکنه. خدا اینو ببین اینجا گذاشته. خدایا هر چیزی حدی داره، آخه کجاست؟ حتما تو این دفتره.
بابا احمد، این گلا چرا اینجوری شدن؟ این چه وضعیه آخه؟ اینا چرا پژمرده شدن؟ مگه شما بهشون آب نمیدین؟ اینو نگاه کن. چرا همشون افتادن رو زمین؟ خانم من دارم درستش میکنم. به خدا همین الان دارم همین کار رو انجام میدم. خیلی خوب باشه. بعد که این کاری تموم شد رو همه اینا حتما خاک بریز. رو همشون بریز یا نگاه کن همشون دارن زرد میشن. چشم، حتما خیالتون راحت باشه. خوبه، یادت نره. چشم. الو؟ سلام، روز بخیر. شما فروغ آصف هستین؟ بله من خودم هستم، بفرمایید. شما کی هستی؟ الینا. تویی الینا؟ خیلی خوشحالم که صداتو میشنوم عزیزم. اگه ببینمت خوشحالترم میشم. من که خیلی هیجان زدم. چطوری؟ من خوبم، ممنون. راستش من شمارتون از خاله شهناز گرفتم. مامانم شماره برادرتون رو میخواست. راستش برادرم میخواسته باشون صحبت کنه. باشه عزیزم، باشه، چرا که نه. به همین شماره برات بفرستم یا شماره دیگه ای داری؟ آره به همین شماره بفرستیم. باشه خوبه. الان که خودت تماس گرفتی یکم امیدوارم که این وصلت زودتر انجام شه. آره حتما، ممنونم. میدونی اینجا دخترها همه مثل تو خجالتی هن. از اینکه باید صحبت کردم خوشحال شدم. امیدوارم به زودی همدیگه رو ببینیم. باشه؟ آره حتما، ممنونم. فعلا عزیزم، خداحافظ. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा الینا ببین بهت چی میگم. من که میگم مامان امروز رکورد همه دعوا رو میشکنه. الان چی میشه ها؟ میگه چی میشه؟ اینو بپرس که چی نمیشه خانم. اتفاق خیلی بدی میفته، یه اتفاق خیلی بد. داری منو میترسونی. من کجا دارم تو رو میترسونم دختر؟ من فقط دارم حقیقت رو بهت میگم. فکر کنم همه چی دیگه تموم شده. من میرم ببینم چه خبره، نگران نباش. چی شده با این عجله منو صدا کردین؟ اتفاقی افتاده؟ تپش قلب گرفتم. راستش حال منم همینطوریه. واسه همین گفتم بیاین. آخه مگه چی شده؟ بگو ببینم. من هر سوالی از شما میپرسم راستشو به هم بگین، چون دیگه انکار کردن فایده نداره. باشه بپرسین جواب میدم. بابای علی زنده است. اینو کی بهتون گفته؟ این چیزا پنهون نمیمونه. ما از کجا فهمیدیم و کی بهمون گفته؟ اصلا مهم نیست.
شما فقط راستشو بگو. بگو حقیقت چیه؟ من فقط میخوام از زبون خودتون بشنوم. شما درست شنیدی. بابای علی زنده است. تو همین شهره. ولی ما باهاش ارتباطی نداریم. 2 سال بعد از ازدواج ما از هم جدا شدیم. من خیلی تلاش کردم باهاش زندگی کنم. ولی اخلاقمون اصلا شبیه هم نبود. توی یه خونه زندگی میکردیم. اما جدا بودیم. تصمیم گرفتیم جدا بشیم. خب واسه چی اینو از اول بهمون نگفتی؟ واسه چی پنهون کردی؟ یه حقیقت ترسناک بود. نمیخواستم دوباره به یاد بیارم. اون دفتر دیگه بسته شده. من تنهایی علی رو بزرگ کردم. شما منو درک میکنید مگه نه؟ میدونی چقدر سخته که یه مادر تنهایی فرزندش رو بزرگ کنه؟ قدسی جان بعد از فوت شوهرت بچه‌هاتو دست تنها بزرگ کردی. نمیخواستم تو این موقعیت که همه شاد بودن حرفی از اون روزا بزنم. ببینین، اگه شما این حرفا رو از روز اول میگفتین شاید این همه نگرانی پیش نمی اومد. تو ازدواج باید صداقت وجود داشته باشه، وگرنه اعتبارشو دیگه از دست میده. اگه از اول میدونستم نه ما نگران میشدیم نه شما. من فکر کردم شما این وصلتو اصلا قبول نمی کنید. نمیخواستم دختر خوبی مثل الینا رو از دست بدم. به خاطر همین در مورد جداییم اصلا حرفی نزدم. ببینید این مشکل ممکنه واسه هر کسی پیش بیاد. ازدواج هست، جدایی هم هست. اینطوری نیست که به خاطر این موضوع ما دختر ندیم. تقصیر شما که نیست. همش قسمت مگه نه؟ ما اون قدم سختگیر نیستیم. تنها گله من از شما اینه که نباید حقیقت رو پنهون میکردین. ولی نگران نباشین، ما با این موضوع مشکلی نداریم اصلا. خوب شد که حرف زدیم. سوء تفاهم هم برطرف شدن دیگه. بفرمایین چاییتون رو بخوریم. گرم حرف زدن شدیم، چاییتون هم سرد شد. بفرمایید نوش جون کنید. اینو بگیرید. شما زحمت نکشید. بشینید من خودم برمیدارم. ممنونم. یه خبر خوب، ماجرا ختم به خیر شد. خبری از دعوا نبود. آخه اینجوری که مزه نمیده. تو دعوا باید بزنه بکوب باشه، گیس و گیس کشی باشه. من که میگم نامزدی تو سر جاشه. متاسفانه دیگه هیچکی نمیتونه جلوی ازدواجتو بگیره. مثلا خواهرمی. من نفسم بالا نمیاد. تو داری شوخی میکنی؟ من شوخی نمی کنم. به خدا دارم راستشو میگم. به جون خودم. رو حرفتو نمیشه حساب کرد. خودم میرم میبینم. آره برو بهتره خودت ببینی و بشنوی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو؟ الو؟ کی هستی؟ صدام نمیاد؟ الو؟ चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी الو؟ थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना
جذابه. صداشم جذاب. ای کاش مال من بشه. چی شده آبجی؟ به چی فکر میکنی؟ چیزه اون داشتم فکر میکردم من 2 روز پیش شمارت رو بهشون دادم ولی چرا اونا هنوز تماس نگرفتن؟ آدم دلش شور میزنه. یعنی چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ خب این که نگرانی نداره. اگه اونا تماس نگرفتن شما بگیرین. نه درست نیست من تماس بگیرم. صورت خوشی نداره. یه کاری میکنم بعد از غذا به شهناز زنگ میزنم. بالاخره هرچی باشه باش در ارتباطه. اون حتما خبر داره. درسته همین کارو کن. ولی زیاد بهش فکر نکن. غذا تو بخور. به هر حال الانم دیر وقته. شاید شهناز خوابیده باشه. ساعت 11 شبه. فردا بهش زنگ بزن. آره راست میگی. فردا تماس میگیرم. چیه مامان؟ چرا نگرانی؟ نه چیزی نیست. مامان تو میدونی چیزی رو نمیتونی ازم پنهون کنی. به هم بگو چی شده. مامانش زنگ زد، گفت برم اونجا. در مورد پدرت چیزایی ازم پرسید. چیو؟ مادرش زنگ زد گفت برم اونجا. در مورد بابات پرسید. نمیشد دروغ بگم. منم راستشو گفتم. یعنی این رابطه هم به خاطر این تموم میشه که با وجدان رابطه دارم و اون پدرمه، درسته؟ چون من بچه یه طلاقم، نه؟ ای خدا، این آدم هیچ وقت از زندگی ما بیرون نمیره. همیشه برامون عذاب و بدبختی درست کرده. همیشه گند زده به زندگیمون. الان هم داره همین کارو میکنه. اینطور که معلومه باید تا آخر عمرم تحملش کنم. آروم باش علی، چیزی نشده که. اونا فقط ناراحت بودن که چرا ازشون پنهون کردیم. همه چی حل شد پسرم. آره راست میگی. واسه یه همچین چیزی نامزدیو که به هم نمیزنن. اونا خانواده دخترن، زشته. این کارو نمیکنن. تو نگران نباش. خواهر شهرزاد با هم تماس گرفت و گفت یه دختر به اسم الینا بهشون زنگ زده و باهاشون حرف زده. منم رفتم ببینم جریان چیه. نمیفهمم. حالا اون که داره ازدواج میکنه برای چی به اونا زنگ زده؟ ها؟ من بهشون زنگ زدم. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता. تو فکرم بود که برات یه انگشتر خوشگل و زیبا بخرم، ولی خب جلوی زیبایی تو جلوه‌شو از دست داد. کم آورد. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर
بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.